سلام دوستای عزیزم، من مسعود هستم. خوش اومدید به چنل یوتیوب vllo. بچه‌ها امروز اومدیم به یه موزه‌ای توی شهر بندر انزلی. اسم موزه‌ش هم حالا موزه میراث فرهنگی هر چیزی که هست، موزه رضا شاه پهلوی بوده قدیم، که سالیان قبل توسط یه تاجر روسی خریداری شده، ولی بعد آتش سوزی در سال 1308 توسط رضا شاه پهلوی دوباره تأسیس شد و مورد استفاده ایشون قرار گرفت. بچه‌ها قبل اینکه بخوایم بریم ویدیو رو تا آخرش ببینیم، لایک و کامنت و سابسکرایب یادت نره. اون زنگوله رو هم بزن که اولین نفری باشی که نوتیفیکیشن برات بیاد، بتونی از ویدیوهای من استفاده کنید. بریم با هم دیگه ویدیو رو ببینیم. ما از اولش از حیاط شروع می‌کنیم، از حیاطش قشنگ فیلمبرداری می‌کنیم، بعد میرسیم به بالا، طبقات بالاتر، بتونیم قشنگ داخل موزه رو بتونیم راحت ببینیم. یه خورده ویدیو طولانی ازتون عذر میخوام. حالا کسایی که دوست داشته باشن میتونن ویدیو رو ببرن، لذت ببرن. برای خودم که خیلی جالب بود، خیلی هیجان انگیز بود، تجربه جدیدی بود برای من. امیدوارم شما هم لذت ببرید. زیاد صحبت نمی‌کنم، بریم با هم دیگه ویدیو رو ببینیم. کشتی بال دیگه این چیه؟ تو محوطه نرید، ما بریم تو محوطه تو دریاییه. چجوری خفنیه ولی اینجا شو نگاه خورده به یه جایی رفته تو، میبینی؟ این هم همینجوریه نه آقا بودارم.
چیه؟
بکشیدن نمیتونیم بریم تو آقا، یعنی رفتم تو اینجا میشه؟ خب بچه‌ها خیلی ممنونم که ویدیو منو تماشا کردید. امیدوارم که کیفیت دوربین و اینجور چیزا اذیتتون نکنه، چون نمیتونستیم دوربین ببریم داخل، مجبور شدیم با گوشی بگیریم. بازم خیلی ممنونم که ویدیو منو تماشا کردید. سابسکرایب و لایک یادتون نره. خیلی دوستتون دارم. مراقب دلای زیباتون باشید.